تو این ویدیو میخوام در مورد بازی ایران و هنگ کنگ باهاتون صحبت کنم. دیدن این ویدیو رو از دست ندید. درود به همه شما فوتبالی‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب بچه‌ها، امروز بازی ایران و هنگ کنگ از سری رقابت‌های جام جهانی 2026 آمریکا، کانادا، مکزیک، جام جهانی که قرار 48 تیمی باشه. خب در مورد این جام جهانی یه خورده جلوتر توضیح میدم. قبلش در مورد همین بازی ایران و هنگ کنگ توضیح بدم که امروز قرار ساعت 6 توی ورزشگاه آزادی انجام بشه. تیم ملی لباس سفید طبق قراری که گذاشتن میپوشه و تیم هنگ کنگ هم لباس قرمز. داورم یک داور مالزیایی هست. خب این دوتا تیم تا حالا 6 بار با هم دیگه مسابقه دادن. 2 تا مسابقه قطعی دیگه دارن. یکیش همین امروزه که در سری رقابت‌های جام جهانی هست و یکی دیگه‌اش هم 24 دی هست توی جام ملت‌های آسیا. تا حالا هم توی این 6 بار هر 6 بارش رو ایران برده، یعنی هنگ کنگ نتونسته سطح مساوی بگیره. 14 تا گل خورده و یک گل هم زده. اون آخرین گلی هم که زده مربوط میشه به 13 خرداد 1400، همین رقابت مقدماتی جام جهانی قطر بود. این در مورد بازی امروز. بپردازم به جام جهانی. ببینید جام جهانی قرار 48 تیمی باشه و آسیا 8 به اضافه 1 سهمیه داره، یعنی میتونه 9 تا تیم توی جام جهانی داشته باشه. حالا ما 8 تا که قطعا داره، یکیش هم میره پلی آف و مسابقه میده توی پلی آف میره، حالا یا میره یا نمیره، ولی خب به هر حال 8 تا قطعیه. یه جورایی حضور تیم هایی که حالا همیشه از آسیا توی جام جهانی بیشتر میدیدیمشون قطعی میشه، یعنی دیگه به اما اگر نمیفته. حالا همین تیم ایران تقریبا میتونیم بگیم یه حضور پای ثابت جام جهانی داشت، ولی بود مواردی که نمیتونست بره، مثل جام جهانی 2010. ولی از این به بعد دیگه بودن تیم‌های قطر آسیا در جام جهانی یه جورایی پای ثابتشون هست و همیشه هستن. بیشتر رقابت بین تیم‌های حالا درجه 2 و حتی درجه 3 آسیا هست، مثلا درجه مثل ازبکستان و عراق و چین و قطر و حتی سوریه و امارات و این تیمایی که همیشه اذیت میکردن تیمای اول گروه خودشون رو و الان دیگه میتونن تلاش کنن بیان جام جهانی. و حتی میگم تیمای درجه 2 درجه 3 آسیا مثل همین هنگ کنگی که جز این تیمای شرق آسیایی هست که زیادم گل نمیخوره، یعنی بردنش سخته، یعنی این که بخواد ببره احتمالش کمه، ولی کلا زیادم گل نمیخوره. ما خب داشتیم مثلا کامبوجی که 10-12 تا گل 14 تا گل نمیدونم توی جام جهانی، توی مرحله مقدماتی جام جهانی 2022 از تیم ایران خورد. از این تیم‌ها خب زیاد داشتیم. مالدیو مثلا بود، اینم از همون شرق آسیایی است که ولی خب خیلی گل زیادی هم نمیخوره. الان اینا میتونن شانس خودشون رو در واقع بسنجن برای حضور توی جام جهانی. جام جهانی که ای کاش این اتفاق نمیافتاد که بخواد 48 تیم داشته باشه. به نظر من هیجانش یه خورده تا برسه به اوج هیجان 1-2 هفته طول میکشه که بخواد برسه به اوج هیجان خودش. در مورد بقیه گروه آسیا هم بخوام صحبت کنم، روی تصویر میبینید خب ما 9 تا گروه اینجا داریم که این اولین گام تیم ها هست. البته همونجور که توی تصویر میبینید مثلا توی گروه ای هنگ کنگ با بوتان داشته، یعنی یک مرحله قبلتر هم بوده که این تیم ها مسابقه دادن و که بتونن حضور پیدا کنن توی این مرحله. در واقع تیم های ضعیف آسیا قبلا یک بار دیگه مسابقه دادن. همین هنگ کنگ 2-0 شکست خورده، 4-0 برده بوتان رو که تونسته بیاد و خودش رو بذاره توی گروه ای. توی این جدول که نگاه میکنیم بقیه تیم‌های آسیایی که حالا قطر منظورم هستن، مثل ژاپن و کره و قطر و نمیدونم عربستان و استرالیا و امارات، همین سرگروه خیلی کار سختی رو حداقل روی کاغذ ندارن. به نظر من همین گروه ای یه خورده چالشش بیشتر هست با حضور در واقع تیم ازبکستان که ولی با این حال به نظر نمیاد که صعود نکردن از گروه بخواد برامون یک کابوس باشه. همین این کل اطلاعاتی بود که گفتم درباره این بازی بدم. فردا اگر بشه، در واقع اگر
میگم بشه به خاطر قوانین یوتیوب هست. اگر کپی رایت چیز در کار نباشه من گل ها رو براتون میذارم، اگر هم نشد که دیگه نشد. مرسی از اینکه ویدیو رو دیدید. لطفاً سابسکرایب کنید، لایک کنید و حمایت کنید دیگه. دمتون گرم. تا سلام دیگه، بدرود، خدا.